سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه ویدیو دیگه از طراحی با سالید در خدمتتونم. تو این ویدیو میخوایم که با یک طرح ساده چند تا ابزار جدید رو یاد بگیریم. ممنون میشم اگه کانال رو سابسکرایب کنید و اگه از ویدیو خوشتون اومد اونو لایک کنید. بریم سراغ طراحی و ابزارهایی که میخوایم ازشون استفاده کنیم. تو این قسمت یک لایت دام رو داریم که از زبانه فیچرز از ابزار دام و شل استفاده میکنیم. یه سکشن هم ازش میگیریم که هم مروری بشه و هم مجددا اونو بررسی کرده باشیم. بریم سراغ طراحی.
خب طرح نهایی بدین شکله، نمای ایزومتریک رو مشاهده میکنید و دیدید که چطور از ابزار دام، شل و قسمت سکشن استفاده کردیم. طرحمون رو سیو میکنیم. خیلی ازتون ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. فایل نقشه رو داخل کانال تلگرام قرار دادم، میتونید مراجعه کنید و استفاده کنید. ممنون میشم اگه کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. نظراتتون، سوالاتتون رو توی قسمت کامنت ها میتونید بپرسید تا اونجایی که بلد باشم بهتون جواب میدم. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعد،